فرمایش در روان خانم از دل و جان رفت کار خال برده یا چند چجل دل Subscribe my channel Kazemi Workshop. فریدی آجی ای در مرا گفت کی بخوان قدم گذارم بکن نظری دیا کی کنان از روی دل بیت بگوی مرزا از روی میدان نظرت بالوی دست شرشر لنگر دکان غنی بخوانم ای شاعری نیست آسان نیده دستم شمشیر است نیده دستم از قرآن نظری پلوان است تا صفه کنه دستا کی بدم دیا تا پالنده باشه پلوان به همگی معلوم است با واقع نستی پلوان غیر دوار کی باشه از مسکز و میدان مرزوی ماما میدانی نظریت تا دوان عریفا را گرفتم میخونم شانه گردان واقعی بطور بطیب چهن نظری بکنم را قطعا قطار زدن ای خیلی پیشم اساسان نظری جرم کنه بدوان شای مردان رفقا حاضر باشید یعنی از کز میدان آجی عبیب نگویا نگه کی بخشم نخوان اشمت جان یاد کنم ای سری من خیلی گران رفقایت گران است با نامش بکو داستان یعنی سند بیایم کچ بکی فیضی اوغان ولی تو صابر جانم فیلن است در ایران منیر گیلن نکنه نگه کی بخشم نخوان گوش بگی قیسی اوغان بخشتا بگیر نمان نور آقای فیلم بردار چار سوستی سرگردان جمعه خان گفتی بخوان با سرور پلوان سرور جان پلوانم با شک خود قهرمان قطر ما از امراض یک روز نگفتیم ناراز یه نسند میایم سرور جانی چپنداز را خوشم میآید جوانگی باشه با باز نظری نالا بگوی افتخار بلخی ماست سرور جان یاد کنم قدیم از امراض با بلخی ما قرمان سرور جانی چپنداز محمد جان یاد بکن بخششی کردگ روان قومای ما خمیشه بسری مسئله گران پایین دبال پایم پلوان نسته کنایم سرور جان پلوان لگی نخود برایم فرمایش دوست دارم در روم میگم موجود همیشه خون یاری سری اسبی و حدود سری اسبی و حدود خان سرور جان هستی موجود قرمان نشان دادی هر کار دست به سموده میدانی بزکشی عریفه می تتکان نظری چشم بیدید دو انگیش داد نشان سرور پلوانم واقعی از قرمان نظری افتخار داره بخشش میکنه داستان مارا نوازش کده سرور جان پلوان از نظری چه میره سر به خدمتیشان از کبر شده جانم مارگزی دایرم فکری تبا جای بگی علی نمیگردم غیری دوار کی باشد دلشم می ترخانم نظری نالا بکن پاس تمام میدانم پاس مرم میدانی اما کپا میفهمم خانه ظلم باشد تا مردم میدوانم نظری نالا بکو کم کم بسویم ببین دادم امتاب نداره رو نرمندی خوش چین پس و بجوا بستی خب به طرفم ببین بدیش دعا بکو درم بگوی آمین
خب چکو مرزو جان بخش مشوده تسلیم میگه خوی فول است جلو کش خوش زین فریدی آجی ایدر برایم کرده تایین دزوری خود بیاره چاپنداز بود در کمین سرور جان پلوان همیشه است در کمین مرزو جان نالا بکو ما فرید خطا غنی نالکو مرا گفته که بخوان دقیابش بخوان و می کجاست فرید پلوان تاسو بچوا مستی عکس تو معلم داستان سخن یار دوستا خیلی منون میدان شیر جوانای بلخی ما شار شروع لنگر تکان تاسو بچوا مستی بردنی کنم داستان مرزوی ماما بخانی نظری کنه بیان نظری پالوی تک شار شروع لنگر تکان هنرمند ضربتی ردی مرسوس نمان آب بودانا بند بودک تپالوی تو مدون بود نظری نالا بکو برای می سلاساز ریم جلی سلاسو از بلند شوی ناراز بقی تایی عسکری برو بسته پنجواز با بین اردو سرم سری شخو کنی واز از نظری چمیره قطع تونست امراض اما جوانا موجود یخن کندر بشناس دانه دانه یک دانه گل خفیده میمانه جوانای بلخی ما واقعا قهرمانه رفیقا را خبرده یک چک چک زده بانه بعضی بزرگان میگه اخانه یک دیوانه سیده بخوره که واقعی نمیدانه نظری گفتار کنه تا گلی ملازانه مرزوی ماما پالی مست خدا مهربانه تا صبح جوا بستی بلبلکم میخوانه نخوانده مولا شده سر به خود میده آزاد آب خدا به تو انگوش نظری نیست پنهان قطعا قطار زدن خیلی پیش مساسان بریش منی شام میدونه چند فتیر میشه یک نان تا صبح جوا بستی از تو معلم داستان مرزوی ماما کسی خان باید از خودم بخوان نظری ها گرفتن کپا شده قهرمان تا صبح جوا بستی برد میکنم داستان از خودم میخوانم اما اگه گوش کنی تا کازی که صف میکنه همش کسی صف کوان هنرمندای گرامی شار شروع لنگر تکان نظری کریر خون شار خونی داستان تا صبح جوا بستی برد میکنم داستان دادن استدادم کلی کارا شده جور می نوازم تنبور چرا خم میکنم جور بدش دارم دنبوره همیشه میزنم غور از تفنگ خالیم هیچ چیز نمیشوه جور تا صبح جوا بستی دستی گک به درابور نظری زدنی است چرا خم میکنه جور خدا جان تفاق بتا برای بتا جان جور از که دل میترسم مرزو نشوی ناجور تا صبح جوا بستی چرا خم میکنم جور نظری جور میگیره از تخانه دیباتر قلده گیریم آمدی به جای باز نزنی زور با وقت نغمه کاری این دعوا کنم چرو نرمند قناعت نافام کنم مجبور غیری تو ارکی باشم قلبش کنم سانسور قطع غنی بخوانم ای رقم رقم کنم جور وقتی خود طول استم استادی کرم گول استم شرط پارتایم قوی از تکنیکم فول استم با ملاریا و سرطان هر قسم کپسول استم چینای مستم قوی زدی جم وجول استم زیاب مبارزه کردم طرفدار سول استم شعرهای مزبا چوکات لافتی مقدار استم از این شعر جوانا همیش منتدار استم کار گفته بیمار استم بخوردم تیار استم پس که اون نرمندی خودم خیار استم بلدارم سر شانه با یوغو از بار استم آبیاری را میکنم سر سری جوی بار استم جوانا چک چک دید
ایار هستم خیرات استدادم خانه دینم دار هستم آی افشار میزنم برکار ایار هستم هنرمندی ضربتی خانه دینم دار هستم پاسو به جواب هستی بگسل خمار هستم گای چکر شهر بل گای دمزار هستم آدرسیم از شهر بل پیشی بالای سار هستم پرسان کده بیایی از افغان دیار هستم اشیر جانای بلخی ما خوشو مینت دار هستم مرزای ماما گوش بگی بیبی کی ایار هستم مرا خدا کنتی مرچه بی آزار هستم مرا خدا کنتی مرچه بی آزار هستم دل دارم سر شانه بایو از پار هستم محلی نالا کنم بیبی کی ایار هستم یا نمیجا گر بگی محلی خطار هستم